ما استاد سرزمین داریم ولی زمین رو احتکار کردیم. این اون درد اصلی کشور ماست. یعنی حتی کشت دین در اختیار افراد قرار نمی‌گیره. در طول سالیان بارش‌ها زیر زمین ذخیره می‌شده از طریق قنات که یک تکنولوژی رو پیشرفته داره استحصال می‌شده استفاده می‌کردن. خیلی هم بهتر از سد بوده. ما الان کلی قنات داریم دایروبی نشده رها شده. طول تاریخ مرتش چجوری زنده بوده؟ با چرای دام. شما برو آخرین مطالعات آمریکا ببین مرتش چجوری زنده میگن. خود روستایی نگاهش میگه. همون شده. مردمی سازی یعنی مردم منطقه حفظ میکردن، مردم جنگل رو حفظ میکردن، خودشون بهره میبردن، خودشون حفظش میکردن، چون منفعت داشتن. هر کس از تیکه خودش محافظت میکرده. ما اومده منابع طبیعی، مسکن و شهرسازی، نمیدونم به اسم زمینا رو گرفتیم دست خود میخواد چیکار کنه؟ انفال اینا متعلقه. اینا باید برای به اعتبار مولد سازی بشه. دولت با ما میخواد اتفاق و تحولی و انقلابی تو کشور اتفاق بیفته به لحاظ فرهنگی، اجتماعی، اقتصادی. اولین راه پرسن داشت بحث جلوگیری از احتکار زمین، آزادسازی زمین و به تبع اون تغییر الگوی ساخت شهر و مسکن. شما توی روستا الان نه که بود دیدید رفتید مثلا من تو روستا دیدن خرهاده گذاشتن بدتر باعث شده ساخت و ساز غیر مجاز به وجود بیاد زمین خاری به وجود بیاد مردم خودمون رو تبدیل به مجرم کردیم یه خطی رو اینجا کشیده میگه ما از این خطی که رفتی بیرون دیگه تو میسوزی مجرمی اما مشکل کجاست مشکل اینه که اون زمینا رو در اختیار مردم قرار نمیدید بحث احیاء مواد که یک اصل فقهی ماست که باید داریم مثلا ما اومدیم این اصل فقهی هم تعطیل کردیم ما اگه بخوایم تحول کشور اتفاق بیفته به نظر من مهمترین موضوع زمین کشاورزی دامداری مراتع ما باید احتکار زمین رو برداریم یکی از شاخه های منازل ویلاییه این مسکن ما باید چیکار کنیم ما گفتم آقا ما این امکان رو داریم تو کشور که به همه خانوارهای ایرانی خانه ویلایی تهیه کنیم که اصلا مسکن در فقه ما داره باسه است یعنی خونه حیات داره اصلا آپارتمان مسکن نیست این تیم رفته عدد رقم محاسبه دقیق همه جزئیاتش رو در بحث قضایی انتظامی مثلا مطالعه شده تو کشورهای دیگه آپارتمان به میزان افزایش طبقات استکاک اجتماعی و خانوادگی و عاطفی و پرونده های قضایی و امنیتی افزایش پیدا کرد شما میکنه نکنی باید ده خوب برابرش بگذیم کنید نتیجه هم شما را برو مسکن معماری که ساخته شده رو نگاه کن چرا انقدر مهندی بالاتر از محله های قدیمی جزء محله اونجا شکل نگرفته حضرت آقا با دولت فرمودن کلید اصلی حل مشکلات کشور مردم هستن گره اصلی اشتغال و مسکن تو کشور بحث زمینه دامن زدن به این که مردم رو مصرف کننده بار بیاره بیشتر بعد بگه این 300,000 تومان رو بگیر برو اون نمیدونم چاپ قلمو بخره مردمی سازی واقعی اقتصاد یعنی بازتعریف نقش مردم در شبکه تولید و شبکه توزیع چرا باید مملکتی با این وسعت وابسته باشه تو تولیدات خودش؟